نرو به این خراب میشه. خب نه آقا میگه خراب، اگه میخواست خراب بشه که باید شده بود دیگه دست شما. آقای مایدی بله. این چرا تا 9 بیشتر نداره؟ یعنی چی تا 9 بیشتر نداره؟ 10 چجوری میخوام شما رو بگیرم؟ 10 باید 1 و 0 رو بگیری. اینجوریه. 11 این چیه چسبونی پشتش؟ این آقا میری عکس چیزه برچسب کلا قرمزی گرفتم میری. باتری چرا میگم زدی پشتش؟ آها فکر کردم اون یکی رو میگی. اینو دادم که یه موقع باتریش تموم شد باتری داشته باشه واسه. این باتری ها نیست، یه باتریای مخصوصیه. اصلا اینجوری نیست. باتریش ببخشید خیلی خوشحالیم که در خدمتتون هستیم. آقای همساده تشریف آوردن. سلام علیکم آقا. آقا ماش بده به خیلی خوشحالیم در خدمت. آقا من واقعا از شما تشکر میکنم که این دال همساده رو درست تلفظ میکنید. بله. اکثر انسان ها میگن یه ولی دال درست هست. بله همساده. اسمشون همه فامیلشون ساده است، همساده، و اومدن برای دید و بازدید. خواهش میکنم آقا گفت بالاخره سال داره تحویل میشه، ما خدمتتون برسیم، به هر حال دید و بازدید تازه بکنیم، رسم همسایه‌داری رو به جا بیاریم. خوبی آقا؟ بله. چه خبر آقا؟ عادت مهمونی رفتن آقا در خانواده ما یه عادت نهادینه هست. بله. از همون کوچیکی ما با عادت بزرگ شدیم آقا. بله. من هم پا به دنیا گذاشتم آقا. واقعا مادر من یه رفتار خاصی داشت، خیلی رو فرشاش حساس بود. ما در 2 ماهگی گذاشتن دم در به عنوان پادری که یه وقتی مهمونا که میان این کفششون کثیف باشه یه وقت روی فرشا نگیره گلی. آخه اینو گذاشتن دم در. یعنی داغون شدم آقا. من هنوز بعد آقا این همه عمر که از اون گذشته این خاطره کفشا که داره به صورتم نزدیک میشه تو ذهنم هست. گاهر میشه تو خواب از خواب میپرم این کفشا داره بخوره تو پوزم. شوخی میکنن. شوخی. بله یکی از چیزها آداب رفتن به مهمانی هست، دیدار دوستان هست، دیدار بزرگها هست. بله واقعا این دیدار بزرگتر واقعا اتفاق خوبیه. آقا یه اتفاق خوبی دیگه که در عید میفته من واقعا تحسین میکنم این فرهنگ در جامعه عادت مسافرت های نوروزی است آقا. خیلی مسافرت ها خوش میگذره آقا. ما 7 سالمون بود خانواده ما تصمیم گرفتن برای مسافرت نوروزی. به به آقا مساحت مسافرت جور کردن، غذا پختن، اینا گذاشتن تو ماشین، ما رو گذاشتن تو انبار، در از پشت قفل کردن رفتن. آقا رفتن کل ایران گشتن. ما داغون شدیم. یعنی توی 13 روز ما یه اتاقی بود 2 در 3 بدون هیچ گونه امکانات و در و پنجره ای. مگه میشه در نداشته باشه؟ آقا یه روزنه کوچیکی برای عبور نور آفتاب هم نداشت. آقا بعد از 13 روز که برگشتن با پیکر نیمه جان ما اینا روبرو شدن. باز خوبه. داغون شدم. سوء تغذیه در این 13 روزی که بر ما گذشت باعث شد که نیم کره چپ مغز ما و بخش ساب کورتیکال مغزمون کامل از بین بره. چی؟ شوخی میکنید دیگه. داغون شدم یعنی توی 13 روز ما. شما تو این ایام دیدار دوستان بزرگترها احباب اینا میرین؟ بله آقا. بعد دقیقاً آقا برادر خواهرها که از اصل ما راه نمیدن تو خونه، در نتیجه ما سالهاست که به دیدار هیچ کدوم از اینا نرفتیم. یعنی ما بریم زنگ میزنیم آقا ساعتها پای در منتظر میشیم. خب اینا یا از بالای پنجره مثلا اشغال میزنن رو سرمون یا زنشون میاد در فحش میده. معمولا به این نحو ما از در خونه اینا رونده میشیم. واقعا عید واقعا مراسم خوبی است. حالا آقا اینا به کنار، ما سالها گذشت و رو پای خودمون گفتیم یه وایسی. به به. سالها کار کردیم، 11 سال 12 سال، هر چی که به دست آوردیم در این سالها جمع کردیم. گفتم خدا میرم یه مسافرتی منتی هیچ کی هم نمیکشم. خدا آقا رفتیم قشنگ فرودگاه بلیط استدیم، رفتیم سوار هواپیما شدیم. قشنگی اومد به هوادار اومد آقا کلی عزت احترام اینا گذاشتن. آقا یه خورده از پرواز گذاشتن بود، دیدیم یکی مسافرها جوراب از تو جیبشون در بیارن بکشن سرشون. آقا 272 نفر از 273 نفر مسافر هواپیما رو ما بودن. همشون یکی کلتی در بردن آقا گذاشتن رو شقیقه ما. گفتن برو سمت خارجی. کاکو من مسافرم، من اصلا کاری نیستم، من خلبان نیستم. آقا ما به اینا میگفتیم اینا حرف کله شدن. 3 بار بهم شلیک کردن. خلاص هواپیما رو ما در اجبار سر هواپیما رو کش کردیم سمت خارجی. آقا همینجور میرفت
روی رشته کوهی ما رو آروم از هواپیما قل انداختن پایین. چرا؟ نمیدونم خوب 3 تا هواپیما رو با 4 تا بسته. چرا اینجوری کار میکنی؟ آقا ما افتادیم توی رشته کوه، فضا بسیار سرد و دهشتناک بود. این ور یخ، اون ور یخ، خب بالو یخ، پایین یخ. آقا 4 سال ما در دامنه این رشته کوهی که بعداً فهمیدیم اسمش اورال هست سرگردون بودیم. آقا 4 سال ما فقط از یخ تغذیه کردیم. تو حادث حنجره من کامل از بین رفت. حنجره میدون خیلی به آب سرد حساس. خب بعد از 4 سال ناگهان یک نور امیدی در زندگی ما مجددا درخشیدن گرفت. خب خوبه. آقا ما به آسمون نگاه کردیم دیدیم یک نوری داره به سمت ما میاد. گفتم همساده نجات پیدا کردی. آقا این نور امید هی بزرگتر میشد. به خودمون رفتیم دیدیم یک شهاب سنگی از منظومه آندرومدا جدا شده داره با سرعت 55,000 کیلومتر بر ساعت به سمت ما نزدیک. شما بودین اونجا؟ آقا یک تقارن زمانی پیش اومده بود، این دقیقاً تو سر ما فرود اومد. داغون شدم آقا. تو حادثه من به طور کامل از بین رفتم. خب حالا بالاخره هستیم دیگه، الان که هستیم. حالا هستم در خدمت شما هستم. بله خیلی خوشحالیم در خدمت آقای همساده هستیم. خیلی عجیبه ماجراهای. خیلی آقای مایری. بله آقا ببخشید من نمیخواستم واقعا زیاد مزاحمتون بشم. حقیقتش ما یه هدیه کوچیکی برای شما داشتیم. بله. گفتم یه کادوی بهتون بدیم، بالاخره این همه سال با همساده بودیم از خجالت تو در بیام. ای بابا من بعد برای شما نه آقا هر چی باشه میگه آقا بالاخره ما بزرگتریم، سنی از ما 4 تا پیرن بیشتر شما کارو کردی. دست شما در نکنه. آقا بفرما این سکه از طرف من هدیه به شما. سکه؟ بله. سکه سکه معمولیه. نه سکه معمولی نیست آقا. این سکه شانس منه. در تمام این خاطراتی که براتون تعریف کردم این سکه همراه من بوده و باعث شده که من در تمام این مراحل شانس یار من باشه. زایدن آقای مجیدی زایدن بالاخره زایدن یه نفر باید زایدن آقای مجیدی براش تازه موبایل گرفتیم خیلی خوشحال میشم. جواب اینو بزن. اینو بزن. برای ارو خیلی ممنون. خیلی لطف کردی. دست شما درد نکنه. من واقعا خجالت دارم. چرا میزنی؟ داد برای میزنی؟ چه؟ چرا داده؟ گوشی مثل که با شما کار داره. با من کار داره؟ چی قرار میکنی؟ الو صحبت کنید رو دروازه راحت باشی. الو چی شده؟ آقا سلام. ماشین من کامیون رد شده. چی شده؟ ماشین من خود ته کوچه بود، اصلا چطوری میتونه کامیون اومده باشه؟ له کرده ماشین منو. خب الان من میام. آقا نگران نباشی. آقا من یه صافکار آشنا دارم شمارش بهتون میدم. چی آقا میگی؟ آقا ماشین من یه بار یه گوشش یه قلوب شده بود دادم این صافکار اتفاقا کامل نابودش کرد. این شمارش میدم حتما برید سراغ. داغون میکنه آقا میگی دوباره میرد آقا میگی دوباره میرد دورت راحت صحبت درواسی من ارو سرا دور سلام علیکم. ارو برای گوشی خدمت آقا درست صحبت کن. حیف که آقا ماجری داره جسه گوشی هستشو بیا آقا. چقدر دوستای بیادبی داری شما. الو سلام علیکم. جونم کجایی شما؟ سلام برسونی آقا. کل فامیل؟ کل فامیل؟ چی تو شده آقا؟ همه‌شون؟ کل فامیل چی داشت؟ من وقت من بعد نگردارم همین رو تا آخر هیچی، یعنی اصلا هیچی دیگه کار نمی‌کنن. عجب. من به زنگ میزنم بذار مهمون دارم. باشه قربونه. نه میام. کی بود آقا مگری؟ آقا اصلا نگرانی به خودتون راه ندید. یه وقتا این بچه‌ها رو بفرستید تو خیابون. من خودم تو خیابون بزرگ شدم. من دوباره دارم زنگ میزنم آقا مگری. یه لحظه ساکت باشید لطفا آقا همسایه. سکه شانس شما به من بدید. آقا تلفن ارو یه لحظه ساکت باشید لطفا. ارو برای هوا فضا گوشی هوا فضا کجاست آقا بگیری؟ هوا فضا با من چیکار داره؟ الو بفرمایید. بله خودم هست. بله
از اون وقت شما یعنی آقا سلام میاد برسونید. پایین شهاب سنگ روی نقشه میاد اینجا شاوسان یکیه چقدره؟ این حج روی این همین خونه ما رو فقط آقا نگران نباش بگو من اینجا باشه تماس بگیریم باشه تماس بگیریم این آشنا هست این شهاب سنگوش آقا از کهکشان آندرومدا هست این کهکشان ظاهرا گسیل شهاب سنگوش زیاد هست اصلا نگران نباشی سکه شانس شما به من دادی؟ یه کادوی ناقابلی هست اصلا نمیخواد باشه به رو من اینو بیاری برگردونم به شما نه امکان نداره خواهش نه، میکنم نه. خواهش میکنم یه لحظه بده من چیه دیگه بده ببینم الو بله حال شما چطوره؟ دور است نه بانکه سلام برسونید آقا میام مگه شما کار میکنی تعطیلم بانکا که آخه چجوری برگشت خورد الان که تعطیل همه جا کل حسابم هیچ یعنی من میام خدمتتون بدبخت شد چه خبره آقا ببخشید آقا شما آقا اصلا خداحافظی نگرانی به خودتون راه ندید من یه وکیل دعاوی خوب سراغ دارم آقا این هر بار به کولت من وارد گرفته 5 سال یه دقیقه ساکت لطفا ما وقت برنامه‌مون تموم شده تا به روز سیاه نشستم از همه‌تون خداحافظی میکنم این سکرم میدم به خود آقای همساده دست خودتون باشه خیلی ممنون آقا